عجیبه واقعا. حالا دیگه همه آدم نخستین رو میخوان. اگه وجود خارجی داشته باشه زبل خان تنها کسیه که میتونه بگیرتش. حس بویایی زبل خان داره بهش میگه که آدم نخستین همین دور و برگشت. من گمان نمی کنم کسی پیدا بشه که روش شکارچیان گاو وحشی رو دوست نداشته باشه. اطلاعات عمومی میگه آدم نخستین اینقدر صبر میکنه تا مسافرین خسته به خواب برن و بعد همه چیشون رو غارت میکنه. آدم نخستین داره تحمل زبل خان امتحان میکنه، ولی هیچ کس تا حالا زرنگتر از زبل خان نبوده. نفهمیدم این میمون اینجا چی کار میکنه؟ باور کردنی نیست. یعنی من خودم میمون آوردم اینجا؟ عجیبه. سب کنید. فرار کردم. اینجا که نیست. آخه پس کجا قایم شده؟ نکنه این تو باشه. ای میمون دیوونه، فوراً بیا اینجا. مگه کاری؟ بازش کن بیام بیرون. بازش کن. کمک ای دیوونه، باز کن، میخوام بیام بیرون. یا آدم نخستین. چرا منو میترسونی؟ کمک کن بیام بیرون. دیدی یه بهبر از که اومد، ولی زبل خان هنوزم سالمه. ولی چی به سر اون میمون بیچاره اومده نمیدونم. آدم نخستین پیداش کردم. زبل خان میدونه چی کار کنه. فهمیدم. با کمک تلویزیون و یه فیلم خوب آدم نخستین میفته تو کله زبل خان.
فیلم زبلخان و شیر جالبه بگه نه؟ وای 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 دوشی که حتی فیلو از با در میاره. بیهوش شد. خدا جون تلویزیونمو جا گذاشتم، برم بیارمش. آدم نخستین کجا میره؟ جوری نمیکشه که میگیرمت. صبر کن خودت میبینی. چه سرعت دیوانه واری. گمان نمی کنم تا فیلم بعدی بتونم توقف کنم.